بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض احترام و خسته نباشید دوستان عزیز، درس خود آغاز میکنیم. در درس های قبل ما شما آموختیم که قالب چه رقم تهیه میکنیم و بعدا برش میکنیم و بعد از برش ما قالب که تهیه کرده بودیم طریقی را محکم کاری میکنیم و مدت چند وقت تا که سرش ما خشک میشه و قالب ها را دو به دو با هم یک جا انجام قرار میدیم و بعدا سطح قالب ها را ما صافکاری میکنیم. بعد از عملی صافکاری ما یک مقدار واکس جهتی که قالب ما با پرزی که تولید میشه نچسبه ما چربکاری میکنیم. بعد از عملی چربکاری ما گفتیم که تکه که با اندازه مشخص تهیه شده او را برش میکنیم و ما به داخل قالب خود ریزین علاوه میکنیم. فعلا ما میخوانیم که ریزین داخل قالب چه رقم علاوه میکنیم. ریزین با داخل قالب علاوه میکنیم. ذریعه لیسه رنگمالی آن را به تمام قسمت های قالب پخش می نماییم. ریزین به اندازه می باشه که کاملا سطح قالب را بپوشاند. ریزین که علاوه میکنیم کاملا باید داخل سطح قالب بپوشانه و این را ما میتونیم توسط لیسه یا توسط برس رنگ مالی همین کار را بکنیم. بعد اینکه این کار انجام دادیم ما کوشش میکنیم که عمل خود چی کنیم؟ تسریع ببخشیم. این کار را با بسیار سرعت انجام میدیم. دلیلش که چرا با بسیار سرعت انجام میدیم؟ به خاطر که ریزین خاصیت خشک شونده دارد و زود خشک می شود. این کار را به بسیار سرعت باید انجام بدیم به خاطر که ریزین خاصیت خشک شونده را داره و زود خشک میشه. قسمی که در تصویر ما میبینیم میخانیک توسط رول ریزین به تمام قسمت های قالب پخش میکنه و به دست دیگیش که از بوتل یا قوطی ریزین است که عملی انداختن ریزین انجام میده. خب ما قبلا یک تکه را از فایبر گلاس برش کرده بودیم. تکه فایبر گلاس که قبلا برش کرده بودیم بر روی ریزین هموار میکنیم. ریزینه که گفتیم علاوه کردیم. ریزینه باید که عملی پخش کاریش بسیار سریع انجام بدیم. بعدا چی میکنیم؟ تکه را که قبلا برش کرده بودیم به اندازه او را بالای قالب خود هموار میکنیم و جهت بیرون ساختن هوا از قسمت زیرین تکه
از لیسه یا چیز شبیه لیسه، لیسه رنگمالی استفاده میکنیم. از لیسه استفاده میکنیم یا از چیز شبیه لیسه استفاده میکنیم که حبابایی که در زیر تکه قرار میگرفته باشن، بین تکه و بین رزین موقعیت می داشته باشن، اینا خارج شوند که در کیفیت فایبرگلاس ما تاثیر منفی نگذارن. این عمل را به صورت سریع انجام میدیم. عملی را که ما گفتیم ایرام به صورت سریع انجام میدیم. ما تصویر خودم میبینیم. چسباندن تکه فایبرگلاس بر روی رزین است که تکه را بر روی رزین چسبانده کار خود تکمیل کرده و حتی جهت خروج هوا هم دست لیسه کار گرفته و کار خود تکمیل کرده. چون این کار به صورت سریع باید انجام بدیم. ما یک مرحله کار خود تکمیل کردیم. حالا لایه دوم خود آغاز میکنیم. در لایه دوم باز هم سطح تکه فایبرگلاس را از رزین آغشته میسازیم. سطح تکه فایبرگلاس باز رزین میگیریم و همونطور که قبلا گفتیم به صورت سریع انجام میدیم و تکه که بالای قالب گذاشته شده تکه را کاملا سطحش توسط رزین میپوشونیم. بعدا یک تکه دیگر فایبرگلاس را روی رزین هموار میکنیم. این تکه ما به اندازه که قبلا تکه قبلی بود، اندازه قبلی بود، روی رزین هموار میکنیم و سطح رزین هم میپوشونیم. بازم توسط لیسه هوای موجود در رزین و تکه فایبرگلاس را تخلیه می نماییم و سطح کاملا هموار و بدون هوا را ما ایجاد میکنیم که این کار خود هم باید به صورت چی انجام میدیم؟ به صورت سریع. کار را باید به صورت سریع انجام بدیم تا چون گفتیم که رزین ها خاصیت چی را دارن؟ خاصیت خشک شونده را دارن و زود خشک میشن. با همین ترتیب ما میگه بهتر است که یک یا دو روز تکه کار صبر کنیم تا تکه کار خشک شوند. البته در قسمت لایه ها قابل ذکر است. ما تعداد لایه ها را نظر به این که چقدر میخواهیم که مستحکمیت و مقاومت یک پرزه فایبرگلاس زیاد باشد، تعداد لایه ها را زیاد میکنیم و همین عمل تکرار میکنیم. زمانی که کار ما تکمیل شد
تعداد لایه ها را نظر به مقاومت فایبرگلاس انجام میدیم. یعنی لایه ها را بیشتر میسازیم هر قدر که ضرورت داشته باشیم مقاومت فایبرگلاس را بیشتر بسازیم. خب زمانی که کار ما تکمیل شد 1 الی 2 روز پرزه ریخت شده فایبرگلاس را در داخل قالب میگذاریم و در یک محیط پاک قرار میدهیم تا بالای آن گرد و خاک نفوذ نکند. ما مدت 1 یا 2 روز مواد فایبرگلاس را در داخل قالب میگذاریم تا کاملا با مرور زمان سرد شوند و محیط ما باید محیط پاک و صاف باشه تا پرزه را که تهیه میکنیم پرزه ما مستحکمیت خوب داشته باشه. خب در تصویر ما رزین آخرین لایه تکه فایبرگلاس رو میبینیم که در این آخرین لایه مکانیک مرحله آخر تکمیل میکنه و کوشش میکنه که رزینی که انداخته و رزین قسمت آخری رزینی باشه که او استفاده کرده. و زمانی که 1 یا 2 روز ما میگذاریم که فایبرگلاس ما خشک شود بعدا قالب باز میکنیم اندازه های اضافی قالب را اضافی پرزه ریخت شده را توسط قسمی که در تصویر میبینیم توسط قیچی برش میکنیم و اندازه اضافی را میبرداریم و در تصویر میبینیم که مکانیک برش کرده و قسمت های اضافی قالب که در جریان قالب کاری قسمت های اضافی پیدا کرده پرزه او را برش میکنم. خب در صورت مایل ما میتونیم که خب قبل از اینکه این مرحله را انجام بدیم ما توسط ژل کوت سطح نهایی پرزه تولید شده را ژل کوت میزنیم. به خاطر چی ژل کوت میزنیم؟ به خاطر از اینکه سطحش درخشنده بسازه و در مقابل حوادث محیطی مقاومت پرزه را افزایش ده. این بود درس امروز ما. محصلین عزیز از توجهتان یک جهان سپاس. با امید موفقیت هرچه بیشترتان. وقتتان خوش. روز بخیر. خدا حافظ.